کبابه در حال پختنه، میبینید خیلی خوش رنگ و خوش رنگ و لعاب شد. من خودم هم از این کار خوشم اومد. دوست دارم که اندازه ها رو رعایت بکنید و بتونید یه کباب خوب در بیارید. خدمت شما رفقا، امروز میخوام بهتون مرغ ترش آموزش بدم. خیلی ساده است، تقریبا شبیه کباب ترش میمونه. با مرغ هم بزنید. یه چند تا نکته مهم داره بهتون آموزش میدم که به راحتی بتونید درست بکنید. بریم سراغ مواد لازمش. 250 گرم گردو داریم. حالا شما دوست داشتید کمتر هم بزنید، اگه دوست داشتید 200 گرم 150 گرم بزنید. یه دونه پیاز داریم. نیاز به 4 الی 5 حب سیر داریم. حالا من بیشتر گذاشتم. سبزی رو دقت بکنید، گیشنیز، جعفری، ریحون و نعنا، چون چوچاق نداریم ما. تو خود ایران هم گیری کسی چوچاق نمیادش، بخواید بگیری تهیه کردنش خیلی سخته. پس از سبزی معطر استفاده میکنیم. نعنا، گیشنیز، جعفری، از هر کدوم هم به اندازه مساوی. برای من الان تقریبا 60 گرم شده هر 4 تاش با هم دیگه. نیاز به 2 تا لیمو تازه داریم. روغن زیتون داریم. ادویه هامون آویشن، فلفل سیاه، فلفل قرمز، به همه به میزان لازمه و همینطور نیاز به نمک داریم. حالا اینم رب انارمونه. اما کاری که میکنم میخوام بهتون یاد بدم، بعضیا تو آب انار اینا رو مرینیدش کنیم. زعفرون هم آپشناله، من بهتون میگم چه زمانی زعفرون بزنید که زعفرونتون هم هدر نره. مرغی هم که دارم وزنش رو نگاه کردم، 1 کیلو 100 گرمه. بس این مواد برای 1 کیلو 100 گرمه کلا. اما میخوام اون سس اولیه‌اش رو درست بکنم و شما یاد بگیرید برای مرینیت کردنش. برای مرینیت کردنش اولین کاری که میکنیم اینه، یه مقداری از رب انار رو اضافه میکنیم، یه مقدار خیلی کم. حالا مثلا این مقدار بستگی به مرغتون داره. شنیدید میگن آب انار بزنید. قدرت نفوذ این خیلی بیشتر از آب اناره. خب تو این مرحله که من اینو زدم میام سراغ آب جوش. یه مقداری هم آبم 100% جوش نیست، آب ولرمه، بهش اضافه میکنم. همین مقدار کفایت میکنه. بعد شروع میکنم اینو هم زدن تا باز بشه از هم دیگه. نگاه کنید به این شکل. این تا این مرحله من بهتون یاد میدم چجوری مرینیت کنید اصلا تو دهنتون آب بشه. بعضیا میگن آب انار باید بزنید، تقریبا فیلم هندی میشه دیگه. حالا آب انار از کجا گیر بیاریم؟ آب انار ترش از کجا گیر بیاریم؟ این قدرت نفوذ بالایی هم داره. خب حالا میایم توی این مرحله لیموهامون هم اضافه میکنیم. کباب ترشه. حالا انارتون هزاری هم که ترش بشه، من رو به انارم ترش استفاده میکنم. برای فسنجونم میزنم شکر بهش میزنم. اینا رو هم اضافه میکنیم. تخمش هم در اومد توش مهم نیست، چون این فقط یه سس برای اینکه مرغمون رو تازه تو مرحله اول مرینیدش کنیم. حالا اینم از این لیمو. حالا اون یکی رو بعداً اضافه میکنم، وقت فیلمو زیاد نمیگیرم. خب ببینید موادمون تقریبا این شد. حالا تو این مرحله روغن هم کمک میکنه به اینکه بهتر جذب بشه و سینه مرغ چون چرب نیست یه مقداری کمک میکنه که چربی به خودش بگیره، موقع پختن راحت تر بپزه. اینم روغن زیتونمون. حالا میریم سراغ نمک. برای 1 کیلو تقریبا 1 قاشق چایخوری نمک نیاز داریم. من نمکش رو اضافه میکنم توی این مرحله. 4 تا حب سیرم اضافه میکنم. فقط برای این کباب یه مقداری باید وقت بذارید. اینم از سیرمون. این سوسی رو که دارم بهتون یاد میدم این کارش خیلی درسته. خب فلفل سیاه نصف قاشق، فلفل قرمز کمتر از فلفل سیاه نوک قاشق و همینطور آویشن. این از این. میام سراغ پیازمون. پیاز زیادی هم آنچنان نمیخواد. پیازمونم من خورد کنم. اینم چاقو رنجر خودمونه. اگه دوست داشتید لینک وبسایت رو براتون پایین میذارم، میتونید خرید بکنید. چاقو خیلی خوبیه و همشون هم دستساز و سنتی ساخته شده. اینم از
پیازمون. ببینید این چه معجونی شد، یعنی ما فیل هم میتونیم تو این مرینیدش کنیم. خب اینم که داره منفجر میشه، گازو من ببندم زیرشو. خب حالا کاری که میکنم، این پیازو داخل مواد مرینیدمون با دست فشار میدم و لهش میکنم. این مواد رو دیدید به دست اومد. حالا مرغا رو منتقلش میکنم به این ظرف. در رابطه با برش مرغام بهتون بگم زیاد برشش سخت نیست. بیایید به این شکل برش بزنید. سینه مرغ رو صافش کنید و به صورت نواره باریک در بیارید. خب به این شکل که در آوردیم، بعد به اندازه های 3 انگشت میتونیم همه رو خردشون بکنیم، یکی پشت سر دیگری. میبینید به این شکل خیلی هم راحت خرد میشه. بس اینم از سینه مرغمون. به این شکل برش بزنید، هم یه دست در میاد. حالا چرا مهمه که یه دست در بیاد؟ برای اینکه باید همشون همزمان با همدیگه پخته بشه. خب حالا من اینو میارمش اینجا و حسابی همش میزنم. به مدت 2 ساعت داخل این مواد میمونه و برمیگردم. اینم از سبزیامون. باید به این اندازه، یعنی از اندازه سبز قرمه باید تقریبا خرد شدنش باشه. ریز و یه دست خردش کردم. حالا این مواد رو میبینید، اینا رو مرغا رو از توش کاملا در میارید، آبگیری میکنید و میریم برای مرحله بعد. حالا فقط ببینید اونقدر ترش و خوشمزه و مزه رب انار داخلش رفته. آب انار هم استفاده نکنید. رب انارتون رو یه مقداری شل بکنید، بذارید 2 ساعت داخلش بمونه. ببینید رنگش هم تغییر کرده. یعنی این بیس کار، حالا من به عنوان یه آشپز اینه چیزیه که میپسندم. خب حالا اولین کاری که میکنم برای اینکه جلوی دستم خالی بشه، سبزیامو اضافه میکنم. من تمام سیر رو من نزده بودم به این. برای چی؟ برای اینکه تو این مرحله سیر رو اضافه بکنم. حالا 4-5 حبه سیرم تو این مرحله بهش اضافه میکنم که طعم واقعی سیرم داشته باشیم. مرغامونم کاملا ترش شده. تو آشپزی تو یه سری از قسمت‌ها باید واقع‌گرا بود و کاری که میکنیم دلیلش رو بدونیم و میزان تاثیراتش رو بدونیم که چقدر تاثیر داره. حالا کاری که میکنم اینجا رو جمع میکنم و برمیگردم. ظرفمو عوض کردم و سبزی‌ها رو مخلوط کردم. بعضیا پیاز میزنن. لطفاً یه رسیپی منو دنبال میکنید پیاز بهش یه تو این مرحله نزنید که هنگام پختش دچار دردسر میشید. حالا گردورم اضافه میکنم تو این مرحله. حالا چرا رب انار رو آخر اضافه کردم؟ گردو رو دارم اضافه میکنم که رطوبت مرغامون رو بگیره. این از این. به این شکل همه رو مخلوط میکنیم تا مطمئن بشیم تو تمام قسمت ها گردو هستش. اون رطوبت روی سطح کارم گرفتش گردو. حالا در رابطه با خرد کردن گردوها یه مقداری درشت خوردش کنید. موقعی که خورده میشه مزهش رو دهن بیاد. اگه پودر باشه خوب در نمیاد. افسنجون یه مقداری باید درشتر بشه. خانمم میگه باقیشم بریز. چشم. اینم از این گردو. حالا ببینید میزانش این شد. الان مرغمون مرینیت شده است، همه چی آماده است. میریم تو کار رب انار و زعفرونم تو مرحله آخر. هنوزم بهش نمیزنم. اگه خواستید اونم آپشناله بزنید. بعضیا میگن زعفرون بزنی هدر میشه. اینم از این. رب انارم هم یه رب انار خوب سفارشیه که برام آوردن. این رب انار تصفیه شده است. خب رب انارم اضافه میکنم. حالا رب انار چقدر باید اضافه کنی؟ به اندازه‌ای که تمام مرغا آغشته بشه. الان من میدونم اندازش چقدره. شما به اندازه‌ای میزنید که تمام مرغاتون آغشته شده با رب انار باشه. حالا ببخشید من با دست هم میزنم، ولی باید این کاملا هم بخوره و دوباره رب انار بهش اضافه بشه. عزیزم یه زنم روغن زیتون میتونی بریزی؟
یه ذرم بله بسته بیچارمون کرد خیلی شده. آنی خراب بشه میگم تو کردی. خب اینم از این و یه ذره دیگه رب انار میخواد، یه ذره دیگه بهش رب انار میزنم و میذارم 2 ساعت استراحت بکنه. حالا تو این مرحله که استراحت کرد، زعفرون هم تو این مرحله من بهش اضافه میکنم. خیلی ها اضافه میکنن و خیلی هم زعفرون رو اضافه نمیکنن بهش، اما آپشناله. اگه دوست داشتید بزنید و اگر هم دوست نداشتید نزنید. اما هم رو رنگش تاثیر به سزایی داره، هم تو طعمش هم یه تکون اساسی میده. ببینید موادم کاملا با هم دیگه مخلوط شده و دیگه میرم برای اینکه ببرمش روی گاز. خب نکته اصلی اینجا اینه که دیگه حالا گردوهامون برای اینکه هدر نره کمی فشار میاریم روش با پنجه انگشتا. هرچی هم ته کاسمون میارید روی تاپش میذارید و کمی با دست فشارش میدید روی گوشت، میپزه به این شکل. میبینید روش باقی میمونه. و یه سریاش هم که پودر کاملا طعمش روی مرغ هست. حالا نکته مهم، همه درست کردنشو درست میکنن، به راحتی درست میشه و کاری هم نداره. من لماش هم بهتون گفتم، اما پختنش سخت‌ترین کارشه. کمی باید حوصله به خرج بدید، یه مقداری اسپری روغن داشته باشید حتما و اینکه دقت بکنید حرارت رو سطح یه اندازه باشه. برای چی من دقت کردم همه رو یه اندازه بپزم؟ برای اینکه سیخ‌های زیادی میذاری همه با هم دیگه توی یه زمان پخته بشه. دیگه میریم پای گاز و دیگه کلک کارو بکنیم. کبابه در حال پختنه. میبینید خیلی خوش رنگ و خوش رنگ و لعاب شد. من خودم هم از این کار خوشم اومد. دوست دارم که اندازه ها رو رعایت بکنید و بتونید یه کباب خوب در بیارید. موقع پختنم دائما باید کبابا رو روشونو برگردونید و حرارت هم ملایم رو به بالا باشه. به هر حال آقا دوستتون داریم، دمتون گرم. هر جای دنیا که هستید شاد و خرم باشید. داره بارون شروع شده، بارندگی دیگه. مجبورم باهاتون بذارید ببینم مجبورم باهاتون خداحافظی کنم. دوستتون دارم و خدا بهترینا رو براتون آرزو میکنم. خدا یار و نگهدارتون باشه.